اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا ولك الحمد كما فرمودن بالاترین گناهی که بخشیده نمیشه روز عرفه اینه که غروب روز عرفه شک بکنی بگی خدا یا منو بخشیده یا نه. خدا کریمه، نمیگه بیاید بعد به ما نگاه بکنه همینجوری جواب نده. خدا زود جواب میده. یه رازی رو میخوام با شما در میون بگذارم. رازی که میخوام بگم اینه، حالا اگه ما رو بخشیده که قطعا بخشیده، پس چرا اوضاع عالم دگرگون نمیشه؟ میدونید جوابش چیه؟ جوابش اینه که ما اومدیم، خدا هم لطف کرده ما رو بخشیده دیگه. ما بلند پروازی نکردیم که آقا خدایا به حق ابا عبدالله حسین فرج آقامون رو برسون، دیگه ما طاقت نداریم، ما رو جزو سربازانش قرار بده، من نمیخوام از خیمش بیرون برم، من نمیخوام به درد حضرت نخورم. ایناشو که دیگه نگفتی که باشه، از اونجا برید به کاراتون برسید، به زندگیتون بپردازید. بالاخره امام زمانم قربتش یه دورانی داره، تحمل میکنه. یه غریبی پشت پرده غیبت التماس دعا نگفته به شما؟ براتون آقا مهم نیست؟ حضرتم لطف میکنم. من یه کمی تند بخوام الان حرف بزنم، یقین دارم به امام زمان علیه السلام، قسم امام زمان از من ناراحت میشه. چی کار داریم این دوستای ما رو دلشون آتیش میزنه، ناراحت میشه. من که شماتت نمیخوام بکنم شما حتما همتون لایقی، ولی چرا آقاتون نمیاد؟ نکنه آقاتون هنوز به جمع ما مطمئن نیست. ببخشید من این سوال رو میکنم. نکنه آدم حسابیامون هنوز زیاد نیستن اون قدری که باید باشن. نکنه ما اونقدر که باید آدم حسابی نیستیم. این دیگه یواش زمزمه در گوش شما گفتم. اینجا مرکز مقاومت است.